به نام خداوند بخشنده و مهربان، همدیاران عزیز، یک شما را به فرارسی عید سعید فطر مبارکباد میگم و از خداوند منان برای همگان تنصیحاتی قبول عبادت ها و سعادتمندی را آرزومندم. اینک ماه شریف رمضان هم سپری شد و فردا ما و شما عید سعید فطر را پیشواز خواهیم گرفت. امیدوارم که یک شما این عید را در یک شرایط روح بلندی و آسوده خاطری پیشواز خواهید گرفت. اگرچه ملت ما و تمام جهان گرفتار یک وبای فراگیر هست با نام کرونا که تأثیر خود را هم به عبادت ها، هم به زندگی روزمره و به تمام سمت های زندگی بشریت رسانده است. بیشک این بحران یک کمی از شکوه و شهامت ظاهری عید سعید فطر هم کاسته خواهد کرد، زیرا ما نمیتوانیم مثل پیشین نمازهای عید را دست جمعانه برگزار کنیم، به عیادت یکدیگر برویم، فرزندان ما و شما طفلان با لباسهای رنگارنگ و نو به تبریک و عیادت ما و شما برسند. اما بدون شک از معنویات و از ارزش‌های این عید سعید فطر، ماه شریف رمضان و این همه روزهایی که در آینده خواهد بود کاسته نخواهد شد. همدیاران گرامی، من باوری دارم که ملت ما، مردم مسلمان در تمام دنیا از آن جمله در تاجیکستان ما با وجود این همه مشکلی ها این روزها را پس سر خواهد کرد و حتما در آینده نزدیک ما وارد یک مرحله بسیار هم بهتر و خوبتر خواهیم شد. با استفاده از این فرصت میخواستم منتداری خود و تمام همکاران و دوستان و بخصوص مهاجرین را به هموطنان عزیز برسانم که در این شب و روزهای دشوار و بخصوص در ماه شریف رمضان به کمک نیازمندان و قشرهای آسیب پذیر جامعه رسیدند. ما در این شب و روزها سه گروه از همه نیازمند در جامعه داشتیم. البته نیازمندان خیلی زیادند بخصوص در کشور عزیزی ما، ولی مهاجرین مهنتی ما که خودشان کمک رسان ملت بودند در این شب و روزها گرفتار این مشکلات گشتند. زندانیان ما و بخصوص طبیبان و کارمندان ساحه طب که با دست خالی و تقریبا با دست خالی و در یک نبرد نابرابر با کرونا ویروس دست و پنجه نرم کردند و واقعا هم نیاز به کمک ما و شما داشتند. من منتداری خود و تشکرم را بار دیگر به همه شما بیان میکنم که در این شب و روزها این هموطنان عزیز را، مهاجرین را، زندانی ها را و طبیبان را تنها نگذاشتید. و البته اگر این کمک ها نمی بودند وضع آنها از اون بدتر و دشوارتر می شد. اما من احساس می کردم، می دیدم و همگان شاهد بودیم که چگونه مردم با یک همت و سخاوتمندی خیلی هم بالا شتافتن به کمک این هموطنان خود، اگرچه بسیاری از قشرهای جامعه ما خود نیاز به کمک هستند. ببینید در همین شب و روزها حتی بودند کسانی که تمام بایگری و امکانات خود را در این راه قربان کردند، در این راه صرف کردند و شاید که کافی است از همون شخصیتی، از همون پزشکی که با نام شیرین نظرمتو اگر اشتباه نکنم یادآوری کنیم که تمام آن مبلغ‌های جمع کرده شد که به خاطر ادای فریضه حج جمع آوری کرده بود در این شب و روزها اون را صرف مبارزه با کرونا ویروس و کمک به نیازمندان کرد. و این نفر، این خواهر رمز یا نمونه از صدها و شاید هزارها نفرانی هست که کمک خود را به ملت رساندند بدون آنکه ما از نام آنها، از شخصیت آنها آگاه باشیم و دست جمعانه دعا میکنیم در این ساعتهای استجابت دعا که پروردگار این خیر و صدقه و کمک ها، اعمال نیکی همه کسانی که در این شب و روزهای دشوار در پهلوی ملت بودند به درگاه خودش قبول کرده باشد. همدیاران گرامی، ملت عزیز ما در این شب و روزها بسیاری از فرزندان برومند و بزرگ خود را از دست داد. هر کدامی از آنها سزاوار آن هستند که از آنها نام برده شود، اما شرایط و فرصت امکان نمیدهد که من اینجا نام تک تک این بزرگواران شهید را بگیرم و از آنها یادآوری کرده باشیم.
اما نمیتوانم از چندی از آنها یادآوری نکنم به نام، زیرا آنها بالای من و شاید که بالای بسیاری از هموطنان دیگر هم حق استادی، حق دوستی و رفاقت داشته باشند. یکی از سنت های ما مردم تاجیک این است که در روزهای عید هم یکدیگر رو تبریک میکنیم و هم به عیادت کسانی میرویم که مصیبت زده‌اند. ما که متاسفانه در هجرت قرار داریم نمیتوانیم برویم تک تک شما را به تنهایی مستقیما تسلیت بگوییم. حالا با نمایندگی از همه مهاجرین، به خصوص کارمندان و دوستان و همکارانم، یکایک شما را برای از دست دادن نزدیکان خودتان تسلیت میگویم. اما برای من از دست دادن این دوستان و بزرگواران که شخصا میشناختمشان و بالای من حق داشتن خیلی واقعا سنگین بود و برای هممون این سنگینی هست، به خصوص که در این ماه شریف و در این روزها بر اثر کرونا ویروس استادانی مثل کمال الدینوف را از دست دادیم، مثل میرزا طاهروف را که هر دو و من حق استادی دارم و در دانشگاه درس دادم. شخصیت های معروف علمی و ادبی را مثل محمد علی عجمی، یکی از شخصیت های وارسته و شاعر قدرتمند تاجیک را از دست دادیم که ایشان را هم همگان خوب میشناختیم. از خانواده ایشان های نیلکانی یک بار 4 نفر به شهادت رسیدند. خود قاری بحرالدین، ایشانی نجمیدین، ایشانی شمس‌الدین و ایشانی نظامیدین، کسانی که واقعا به ملت و کشور ما در سمت حفظ ارزش‌های ملی و اسلامیمان خیلی زحمت‌ها کشیده بودند. اینا هم در این ماه به شهادت رسیدند. نمیتونیم از شخصیت‌های مثل شمس‌الدین جلالوف، هم دوستی سالهای دانشجویی و هم یک اقتصادشناس بسیار معروف تاجیکستان، عضوی یا کارمند ارشد حزب اصلاحات اقتصادی تاجیکستان یادآوری نکنیم. و از موسی عصازاده که یکی از کارمندان حزب خلق دموکراتی تاجیکستان بود، یک شخصیت بسیار وارسته، آزاد و شخصیتی بود که اگر واقعا هم نگویم همش، حداقل اگر 50% اعضای حزب خلق دموکراتی تاجیکستان این گونه تفکر و اندیشه و قلب و نیت پاک را می داشتند، من مطمئنم که هیچگاه در تاجیکستان این مشکلات سیاسی و اقتصادی نمی آمد و این تشنج و رقابت های ناسالم بین احزاب و بین گروه ها در جامعه پیدا نمی شد. واقعا یک انسان بود دوست داشتنی و از دست دادن این گونه افراد، این گونه دوستان و شناسا برای یکایک ما سنگین است. از دست دادن بهترین شخصیت ها مثل جنرال های اصیل تاجیک، سید انور کمالوف، عبدالله حبیبوف و عبدالرحمن عظیموف که دو تای آخر رو شخصا خوب میشناختم، بخصوص عبدالرحمن عظیموف رو که در پارلمان با هم کار میکردیم. بسیار یک شخصیت های نجیب، مردمی و جنرال های اصیل تاجیک بودند. از دست دادن این گونه افراد برای ملت بسیار تلفات سنگین است و بار دیگر به اهل خاندان و نزدیکان ایشان تسلیت خود و همه دوستان همراهان را اظهار می‌دارم. دوستان گرامی، در این شب و روزها و با استفاده از این فرصت می‌خواستم یک مسئله که از نگاه من خیلی مهم است خدمت شما عرض کنم. پروردگار عظیم الشأن انسان را با شرافت و با کرامت آفریده است. خودش در آیه کریمه میگوید که استعیذ بالله لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یعنی ما انسان ها را در بهترین و نکوترین تقویم و یا نظم و اعتدال آفریده ایم. در جای دیگر، در آیت دیگر میگوید که ولقد کرمنا بنی آدم الی آخر آیه و میگوید که ما انسان را به درستی که با کرامت آفریدیم. انسان صاحب کرامت و شرافت است. ببینید دوستان گرامی، پروردگار در این دو آیت انسان را صاحب کرامت و در بهترین تقویم میگوید من خلق کردم. نمیگوید من فقط مسلمان ها را یا فقط مسیحی ها را یا دیندان ها را یا بای ها را یا کمبغل ها را، ما پرزیدنت ها را، نه، میگوید من انسان را در بهترین تقویم خلق کردم، در بهترین نظام و او را صاحب کرامت گردانیدم. یعنی انسان ها نوابسته از دین و مذهب و شخصیت و جایگاه و بایگری صاحب کرامت و شرافت هستند.
نه تنها انسان‌های زنده بلکه انسان‌های مرده و انسان‌های از بین رفته هم. این شب روزها ما در شبکه‌ها در رسانه‌ها می‌بینیم که چگونه نسبت کسانی که در اثر این کرونا ویروس فوتیدن مناسبت می‌شود. البته به هیچ وجه من طرفدار آن نیستم که معیارهای بهداشتی و قانون‌ها رعایت نشود. برعکس باید که تمام معیارها و اون طلبات‌های بهداشتی که در این شب و روزها از مردم طلب می‌شود باید در همه حالت رعایت شود، از آن جمله در حالت جنازه، مراسم‌ها و مناسبت با فوتیدگان. اما نه به اون شکلی که این روزها ما مشاهده میکنیم. وقتی که ما میگیم که انسان صاحب شرافت و کرامت است، این حالت باید در حالت میت ها هم باشد و این یک نوع حتی به اهمیتی نسبت نزدیکان میت ها هست، فوتیدگان هست. من از مسئولین کشور، از بخصوص از علمای کشور خواهش میکنم که نسبت این مسئله هم از دیدگاه شرعی مناسبت کنند و هم از دیدگاه مناسبت به کرامت و شرافت انسان. خوب نیست یک انسان را که حالا درست که با سبب کم اهمیتی ما مسئولین و ما انسان‌های زنده اونها گرفتار این کرونا ویروس شدن و فوتیدن، اما درست نیست که آنها را در این شرایط به این شکل به خاک سپرد. وقتی که یک انسان در زنده بودنش زحمت میکشد، کار میکند، آباد میکند، با ما و شما هست، انداز میسپارد، اما وقتی که از دنیا رفت با او این گونه مناسبت کردن همچون یک اشیایی که نالازم است دیگر باید هر چیز زودتر از او رها یافت. من فکر میکنم که این هم به احترامی نسبت انسان‌های فوتیده هست و هم نسبت انسان‌های زنده. اگر برای کدام انسان او یک انسان عادی بود که فوت کرد و باید از او همچون از یک سرچشمه ویروس باید خلاص شد، بداند که برای نزدیکانش، پیوندانش او عزیز است. باز تکرار میکنم باید با رعایت طلبات‌های بهداشتی اما با کرامت و شرافت این انسان‌ها باید که این دنیا را ترک کنند. کمترین کاری که ما میتوانیم نسبت اینها کنیم همچون احترام به آنها، حداقل باید که اعتراف کنیم که اینها از در نتیجه کرونا ویروس به شهادت رسیدند. این مسئله هم از نگاه دینی ضرورت دارد، اهمیت دارد، هم از لحاظ دنیوی. طبق روایت هم یا فتوای هم علمای متقدم و هم متأخر، کسانی که در حالت وبا فوت میکنند اونا حکم شهید را دارند. اما وقتی یک انسانی رو که شهید هست مرتبه شهادت رو در اثر این فوت مظلومانه دریافت کرده است، وقتی که میگوییم که نه اون با مرگ طبیعی از کسلی شوش، از کسلی دل، از کسلی قند فوتید، ما نسبت این انسان ظلم کردیم، مرتبه شهادت او را اعتراف نمیکنیم. علمای دینی من خواهش میکنم که به این مسئله توجه بیشتر کنند. و از لحاظ دنیوی هم یک نفری رو که قربانی یک مصیبت شده است ما حق نداریم بگوییم که او در اثر مرگ طبیعی فوتید. و خواهش میکنم از همه مسئولین که ما اگر نتوانستیم جان این هموطنان را حفظ کنیم، حداقل نامشان را حفظ کنیم، حداقل حق آنها را بعد از فوتشان رعایت کرده باشیم. و تشکر میگم به اون برادران و خواهرانی که یک سایت الटरनेटिव्ی را راه اندازی کردن برای ثبت نام هموطنان ما که از کسلی کرونا ویروس فوتیدند. و بگذار با دشواری، بگذار با کمبودی، ولی این خیلی مهم است که ملت نام این قربانیان را در یک جا ثبت کند و ما حداقل مسئولیت انسانی خود را در پیش آنها ادا کرده باشیم. دوستان گرامی، طبیعی است که این مشکلی ها هم پس سر خواهند شد، نه تنها در تاجیکستان ما، در تمام جهان. الکی جهان آهسته آهسته قدم به قدم به حالت طبیعی برمیگردد و من باوری دارم که در روزهای نزدیک ملت عزیزی ما، وطن عزیزی ما هم به این مرحله خواهد رسید. ما و شما را لازم است که این روزهای آینده را با همون روحیه بالیده‌ای که در روزهای عید داریم، با همون روحیه منسجمانه، با حفظ وحدت و همدیگر فهمی سپری کنیم و پروردگار را دعا میکنم که هر چه زودتر ملت عزیز و شریف ما را از این مصیبت ها رها کرده باشد. و بار دیگر هموطنان عزیز، یک شما را به فرارسی عید سعید فطر تبریک میگویم و از خداوند برای شما، برای نزدیکانتان، پیوندانتان، بخصوص برای مهاجرین و زندانیان عزیزمان
رهایی هر چیز زودتر از این مصیبت ها تمنا دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.